تصور کن تمام رمز و رازی که در مورد زندگیه، در مورد کهکشانه، در مورد بشره، در مورد موجودات دیگره رو همه رو جمع کردن و توی 13 تا اسکلت، اون هم کریستالی، قرار دادن. اسکلت هایی که توی افسانه های جاهای متفاوتی در موردش حرف زده شده. اگه قراره فقط افسانه باشن، چرا تمدن‌های مختلف، اونم تمدن‌های خیلی خیلی قدیمی، در موردش حرف زدن؟ جاهای مختلف توی یا کتیبه ها یا نوشته های قدیمی وجود دارن. چه رازی توشون نهفته است؟ چطوریه که میتونن انقدر بر روی تفکر همه تاثیرگذار باشن و چطور میشه بیشتر باهاشون آشنا شد؟ درود و خوش برگشتید به چنل خودتون. من هنا هستم در کانال میس هانز و امروز در کنار شما هستم تا در مورد افسانه یا گفته های عجیب و غریب در مورد 13 جمجمه کریستالی که از قدیم الایام وجود دارن با شما صحبت کنم. چیزهایی که در مورد این جمجمه های کریستالی وجود دارن چیزهای عجیب و غریبی. میگن از خودشون انرژی ساطع میکنن، میگن ممکنه زمانی که کنار آدم باشه به اونها الهاماتی رو وارد کنن، حرفهایی رو به اونها از طریق ذهن و فکر وارد کنن و خیلی چیزهای متفاوت دیگه. ولی همه اونها یک چیز جامع هست. اطلاعاتی در اونها نهفته است که اگر بشر بتونه اون رو بخونه و یا بتونه داده های اون رو در بیاره، راز خلقت و آفرینش رو در مورد کهکشان و سیاره و خود آدما یا موجودهای دیگه میتونه به دست بیاره. اسراری که در اونها هست چیزهای پیچیده‌ای هستن. البته که توی قرن 20 و 21، یعنی همین 100-200 سال گذشته است که همه خیلی بهش علاقمند شدن و خیلی دوست دارن داشته باشنشون یا پیداشون کنن یا به دستشون بیارن. ولی باید بدونید قدیمی تر از این حرف ها هستن. بیشترین علاقمندی به اونها از 15-16 سال گذشته به وجود اومد. چه زمانی که یادتونه 2012 گفتن تقویم مایه ها اینجا تموم شده و دیگه آخر الزمانه و همه رفتن توی معبد مایه ها تا اینکه آخرین روزهای کره زمین رو در کنار هم باشن، ولی اتفاقی نیفتاد. از اون موقع هست که توجه خیلی از آدم ها به این جمجمه ها بیشتر شده، به خاطر اینکه یکی از منابع اصلی در مورد این جمجمه ها خود مایه ها هستن. در مورد کل تمدن مایه ها در ویدیوی دیگری با شما صحبت میکنم، چون واقعاً چیز طولانی و البته تمدن پیچیده‌ای هستن. ولی فقط این رو بدونید که مایه ها در قرن 9 و 10، ما الان توی قرن 21 هستیم، در قرن 9 و 10 به طور ناگهانی ناپدید شدن. بعضیا میگن که ناپدید شدن، بعضیا میگن که نه، کم کم اونها از بین رفتن به خاطر سبک زندگیشون. ولی این از حقیقت چیزی رو کم نمی‌کنه، اینکه اونها تمدن بسیار بسیار قدیمی هستن و چیزهایی در مورد رمز و راز خلقت و این کره خاکی و کهکشان در مورد اونها وجود داره که توی کتیبه هاشون، توی افسانه هاشون خیلی در موردش حرف زدن. یکی دو تا از همین جمجمه ها اصلاً توی سایت باستان شناسی، یعنی تو محدوده باستان شناسی که مربوط به معبد مایه ها هست، پیدا شد. به خاطر همین هست که خیلی‌ها میگن نکنه مایه ها در موردش چیزی میدونستن، ناپدید شدن تا اینکه این اسرار و این روش پیدا کردن اطلاعات به دست آدمای بد نیفته. مشخص نیست، ولی عمق قضیه برمیگرده به همین مایه ها. الان حتما از اول ویدیو چندین بار از خودتون پرسیدید که خب اگر این جمجمه ها وجود دارن و مثلش پیدا شده، الان کجا نگهداری میشه؟ اول باید فلش بک بزنیم، برگردیم به موقعی که اولین جمجمه یا پیدا شد یا در موردش خبری پخش شد. موقعی که نویسنده و ماجراجویی در این زمینه رفت به 33 هکتار بسیار بزرگ از جنگل هایی که تصور میکرد ممکنه توی اون آتلانتیس رو پیدا کنه، ولی نمیدونست که با رمز و راز معابد و خرابه های مایان ها مواجه میشه. 1924 فردریک آلبرت میچل هیجز، کسی که در موردش باهاتون حرف زدم، یک نویسنده ماجراجویی که خیلی به دنبال کشف آتلانتیس بود، رفت و توی موقعیتی که تعداد زیادی یا معبد یا خرابه بود شروع کردن به کندوکاف هایی که انجام داد توی یک جنگلی بود که این جنگل خیلی مرطوب بود و زمانی که این کندوکاف رو شروع کرد حرارت خیلی زیاد بود و به خاطر اینکه اونجا نقطه گرمسیری بود
حین کار کردن، حین فعالیت کردن اونجا، بعد از یه مدتی بخش بسیار بسیار بزرگی از اون جنگلی که اون همه معبد توشون هست آتش گرفت. برخی میگن این آتش ساختگی بوده، یعنی چون دیگه نمیتونستن، 33 هکتار چیز کوچیکی نیست، نمیتونستن پیدا کنن، نمیتونستن بفهمن کجا رو دقیقاً باید بگردن، برای همین اونجا رو آتیش زدن. ولی خب ما تصور میکنیم که یک حادثه و سانحه بوده. و بدونید که بعد از اینکه مدتی گذشت و اون آتش خاموش شد و دود کنار رفت و مشکلات برطرف شد، یک دفعه مواجه شدن با معابدی که مربوط به مایان‌ها بوده. 3 سال از اون قضیه اولیه گذشته بود و این بار زمانی که فردریک برمیگرده به این سایت باستانشناسی برای اینکه بیشتر موضوعات مایان‌ها رو بررسی کنه، دختر خودش هم همراه خودش میبره. در آوریل 1927 فردریک و آنا دخترش به این سایت میرن و دقیقاً روز تولد آنا بود و آنا هم خیلی به باستانشناسی علاقه‌مند بود و همش دوست داشت چیزایی رو کشف کنه که خیلی ازش بیخبر هستن. توی سایت در حال دویدن و بازی کردن بود که توی کناره یکی از این معابد سنگی پاش به چیزی گیر میکنه. جمجمه ای رو پیدا میکنه خود آنا که کریستالی بود، از جنس کوارتز بود و بسیار قشنگ و بسیار زیبا صیقل داده شده بود. البته جمجمه پایینش اون لحظه پیدا نشد، چند مدت بعدش، ولی بقیه که همون محدوده رو گشتن، چند متر این طرف و اون طرفتر، فک پایینی اون رو هم پیدا کردن. بعد از اون دیدن که خیلی راحت فک پایین به خود جمجمه متصل شد و در نهایت این جمجمه اولین جمجمه پیدا شده بود که فردریک تا سالها اون رو نگه داشت، محفوظ، چون احساس میکرد پیچیده تر از این حرف هست. چطور میتونست توی یک خرابه یه جمجمه کریستالی توی اون آتش بعد از این همه سال، چون مایان‌ها خیلی قدیمی هستن، برمیگرده تمدنشون به 3800 سال قبل، یعنی از اون موقع زندگی کرده بودن. چطور این جمجمه سالم بود؟ چرا در حالی که فک پایین افتاده بود نشکسته بود؟ زمانی که گذاشتن سر جاش خیلی راحت کلیک شد و رفت جایی که میبایست. سالها اون رو نگه داشت. بعد از اون دخترش آنا اون رو نگه داشت. ولی آنا کنجکاو بود. همیشه دوست داشت بدونه که اگر چیزی هست ما چرا کشفش نکنیم؟ ما چرا کنکاش راجبش نداشته باشیم؟ به خاطر همین بود که تصمیم گرفت بعد از 10 سال که از نگهداری اون گذشته بود، اون رو به فردی بسپره که یک لابراتوار، یک آزمایشگاهی داشت و میتونست بهتر اون جمجمه رو بررسی کنه. آنا اون رو به فرانک دلند تحویل داد. توی دهه 1960 فرانک شروع کرد با تجهیزاتی که داشت، لوازمی که داشت، توی آزمایشگاهش و لابراتوارش روی اون تحقیق و تفحص و بررسی کرد. بعد از مدتی که اون جمجمه 53 کیلویی رو بررسی کرد، متوجه شد که توی جمجمه یک سری شبکه‌های نور هست. زمانی که بهش نور انداخت و با اشعه‌های مختلف به اون نور وارد کرد، فهمید ریز خط‌هایی توش هست، رشته‌ها و دسته‌هایی توش هست که خیلی سخته توی یک جمجمه‌ای که روش کامل صیقل داده شده بشه همچین چیزی رو ایجاد کرد. و زمانی که توی آزمایشگاه بخشی از اون جمجمه و کریستال رو تستش کرد، متوجه شد که قدمت بسیار قدیمی داره. شاید قدیمی تر از خیلی از تمدن‌هایی که ما اونها رو شناختیم باشه. پس متوجه شد که چطور ممکنه انسان اون رو درست کرده باشه؟ چطور ممکنه که این جمجمه انقدر قدیمی ولی توسط تجهیزاتی باشه که ما هنوز هم توی قرن فعلی اصلاً اونها رو نداریم؟ به دلیل حساسیت‌های خود فرانک و البته آنا که صاحب اون جمجمه بود در اون زمان، تحقیقات رو متوقف کردن، چون نمیتونستن به درونش نفوذ کنن یا حداقل نمیدونستن که چطور باید از اون استفاده کنن. توی آزمایش‌های مختلف زمانی که اون جمجمه رو توی اتاق تاریکی قرار دادن، متوجه شدن که از خودش نور ساطع میکنه، در حالی که شاید چندین روز هم بود که نوری بهش وارد نشده بود، ولی از درونش موجی از نور رو به بیرون میداد. حتی شروع کردن تحقیقاتی که چون نمیتونستن به درونش برن و ببینن توش چه خبره، از بیرون اون رو بررسی کردن. شروع کردن کنارش گل و گیاه گذاشتن. گیاهان با سرعت بیشتری در کنار اون جمجمه رشد میکردن، یا اگر یک گیاهی پوسیده بود شروع میکرد به ترمیم کردن خودش، فقط زمانی که در کنار جمجمه. بعضی از اونایی که توی آزمایشگاه کار میکردن حاضر بودن قسم بخورن که زمانی که پشتشون به جمجمه بود، نجوا و صدای انگار توجهشون رو جلب میکرد.
و زمانی که به جمجمه نگاه می‌کردن اون صدا محو می‌شد و از بین. فرانک متوجه شد که اگر این جمجمه بخواد به خودی خود شکل بگیره، حالا شبکه‌های توش رو اصلا کلا فاکتور بگیرید بذارید کنار، اگر قرار باشه فقط سطح بیرونیش انقدر صیقلی و خاص باشه، حدود 150 تا 300 سال فقط باید زیر شنهای روان باشه. یعنی انگار باید یک وسیله‌ای بذارن شنهایی رو در کنار اون بریزه که انقدر اینو صاف ایجاد کنه. ولی بقیه جاهای این جمجمه چطوری شکل گرفته بوده؟ نکنه این جمجمه مربوط به موجودی بوده شبیه به ما، فقط به جای استخون و مغز استخون از کریستال و کوارتز بوده. هر کدوم از این جمجمه ها اسم مخصوص به خودشون رو دارن، توسط آدم های متفاوتی کشف شدن و پیدا شدن. البته خیلی از ساینتیست ها و دانشمندا میگن که اغلب اونها واقعی نیست، ولی طرفداران این مقوله و این قضیه میگن که نه، حدود 10-12 تاش پیدا شده و در جاهای مختلفی هم قرار گرفته. جمجمه فیلیپس نیومن اسمش مکس بود و جمجمهش در حالتیه که همیشه باید توی یک قفسه بسته دمای خاص و فشار خاصی نگهداری بشه. جمجمه میچل هیچز که پدر آنا بود همین حالا توی ایندیانا نگهداری میشه. یکی از جمجمه ها توی مکزیکو سیتی جای گرفته، توی جایی که محفظه بسته هست و شرایط خاصی داره. هرچند این جمجمه ها سالها بدون هیچ مشکلی جاهای مختلف کره زمین نگه داشته شده‌اند. یکی دیگه از جمجمه ها توی موزه ویکتوریا و آلبرت هست. جمجمه بریتانیا، بله بریتانیا هر چیزی هست روش یک سلطه‌ای دارن و یه چیزی ازش دارن. در سال 1898 به موزه بریتانیا و لندن تحویل داده شده. جمجمه پاریس توی موزه انسانشناسی پاریس هست و البته یکی از شفافترین جمجمه های این مجموعه است. دو جمجمه دیگه هم توی واشنگتن دی سی هستن که اسم یکیشون اسمیتسونینه و البته توی موزه ملی تاریخ طبیعت اسمیتسونین هم قرار داره. جای دقیق بقیه جمجمه ها هنوز نامعلوم. مابقی تحقیقاتی که تا سال 1964 روی جمجمه انجام شد، متوجه شدن که اون جنس کوارتز و اون جنس کریستال اصلاً توی آمریکای مرکزی وجود نداره. یعنی حتی اگه معادنی هم باشه، اونها وجود ندارن و از جای دیگری آورده شدن. چه کسی این همه سال گذشته اون رو آورده با این میزان عجیب و غریب بودن تغییرات حالا یا قاره ها یا تمدن ها، چطور رسیده به جایی که معبدی برای نگهداریش بوده؟ هنوز هم برای خیلی‌ها سوال برانگیزه. بر اساس افسانه سرخپوست‌های امریکایی که البته مربوط به ناواهو هستند و این سرخپوست‌ها در مناطق جنوب غربی ایالات متحده الان بقیه باقی مانده‌شون زندگی می‌کنن. افسانه بین اونها هست که میگه این جمجمه ها مربوط به 12 سیاره متفاوت بوده که این 12 تا عین کره زمین قابلیت سکونت داشتن و ما 13می هستیم. یعنی 12 سیاره دیگری وجود دارن که این جمجمه ها مربوط به اون سیاره هاست که الان توی کره زمین هست، برای اینکه ما بتونیم از مردمان اونها، اطلاعات اونها با خبر بشیم. یک دسته از سرخپوست ها هستن ولی میگن این جمجمه ها توسط بچه های ستاره‌ای به دست اونها رسیده. در مورد بچه های ستاره‌ای در ویدیوی دیگری با شما صحبت میکنم، به خاطر اینکه اون هم یک مطلب خیلی بزرگی هست. ولی اونها معتقد هستن که فرازمینی ها و موجودات دیگر این رو به دست ما رسوندن. اینجا پرسش اصلی اینه که آیا اون بچه های ستاره‌ای یا فرازمینی ها خود ما نیستیم در آینده که تونستیم به تکنولوژی برسیم و سفر در زمان رو داشتیم؟ برای اینکه توی این عصر حال حاضر خودمون رو بتونیم جمع و جور کنیم، آوردیم از آینده این جمجمه ها رو گذاشتیم، ولی متاسفانه ما انقدر الان درگیر چیزهای مختلف و جنگ و مشکلات هستیم که اصلاً به این موضوع شاید تمرکز نداشته باشیم. ولی شاید هم اصلاً از موجودات دیگری هست که اونها رو فرازمینی میدونیم. تمدن دیگری داریم که بهشون ملانزی میگن. ملانزی ها البته یک سری دریانوردان و کشتی سازان بسیار قهاری هستند که توی بخش اقیانوسیه به دریانوردی میپرداختن و
معتقدند که این کریستال ها توسط موجوداتی به غیر از انسان ها ساخته شده و معتقدند که توش روح وجود داره، انرژی وجود داره و الکی نیستن و اگر به دست آدم های اشتباهی بیفته ممکنه از اونها سوء استفاده کنن. به خاطر اینکه توی جنگ جهانی دوم هم میگن نازی ها از این کریستال ها بهره مند بودن. به خصوص یه آدم ویژه‌ای که خیلی علاقه داشت به سوپرنچرال و ماورالطبیعه و یکی از این کریستال ها رو نگه می‌داشت. احساس می‌کرد میتونه با حضور اون کریستال روی ذهن بقیه تأثیر بگذاره یا نظر بقیه رو به سمت خودش جلب و جذب کنه. شاید به خاطر همینه که نازی‌ها خیلی تونستن جماعت زیادی رو به سمت خودشون بکشن در حالی که کارهای فجیع و وحشتناکی انجام دادن. فریدریش هیملر یکی از رهبران نازی بود که میگن یکی از کریستال ها رو در دست داشته، یکی از جمجمه ها رو داشته، ولی بعد از جنگ جهانی معلوم نیست که چه اتفاقی برای این کریستال افتاده. مارچ 1959 هم میگن دالای لاما به همراه افرادی که بودایی بودن و افراد مذهبی بودن و رهبران محدوده‌ای بودن در خصوص جنگی که اتفاق افتاد و چینی‌ها به اونها حمله کردن، یکی از کریستال ها رو که سنگین ترین کریستالی بوده که حدود 10 کیلو بوده اون جمجمه رو برمی‌دارن و به هیمالیا و هندوستان فرار میکنن. پس احتمال داره که یکی از این جمجمه ها در سرزمین هند باشه با توجه به این اطلاعات و معلومات و دست‌نوشته هایی که خیلی هم قدیمی نیست، همین 60-70 سال قبل اتفاق افتاده. حالا شاید تا اینجا شما فقط فکر کنید که آدمای مذهبی در موردش حرف زدن، آدمایی که خیلی دنبال علم آگاهی هستن راجبش حرف نزدن یا دانشمندا راجبش حرف نزدن. اتفاقا نیکولا تسلا در موردش حرف زده. نیکولا معتقده که این جمجمه ها واقعا از جای دیگری اومدن. به نظر اون انرژی مغناطیسی توش وجود داره که ما هنوز نتونستیم به راحتی چیزی که مغناطیس رو به وجود بیاره الان خلقش کنیم. برای همین هست که خیلی از دانشمندا و اونهایی که آدم‌هایی هستن در زمینه علم و آگاهی حتی حرکت میکنن خیلی مشکوکن به اینکه این کریستال ها واقعا از کجا اومدن. بیایم یه ذره جلوتر. سال 2012 شرکت هیتاچی یک کریستال کوچولو رو که البته یه چیپست خیلی کوچیک بود با اطلاعاتی که میتونست مقدار بسیار زیادی دیتا رو روی خودش ذخیره کنه تولیدش کرد. البته الان ما میدونیم که مموری ها خیلی چیزای کوچولویی هستن و حجمای بالایی دارن، ولی اینکه هیتاچی اون رو روی کریستال زد، اون هم سال 2012، یه خورده عجیب بود و هنوز هم برای همه عجیبه که نکنه این جمجمه ها به این بزرگی میلیون ها میلیون اطلاعات رو دارن و ما فقط دروازه ورود و کشف اونها رو پیدا نکردیم. برخی معتقدن که اگر ما روزی بتونیم اونها رو باز کنیم، شکافته کنیم و از اطلاعاتشون بهره مند بشیم، حتی شاید بتونیم به کهکشان دیگری بریم. شاید رمز و رموزی وجود داشته باشه برای سفر در زمان، برای تلپورت کردن، برای جابجایی‌های بزرگ یا سرعت زیادی که بتونه ما رو به جاهای دیگری برسونه. برخی معتقدن که ما فقط باید کمی بیشتر در مورد اونها کنکاش کنیم و برخی میگن زمانی که کره زمین به بدترین نقطه خودش رسید، به تاریکترین و سیاهترین نقطه گمراهی خودش رسید، این 13 تا کریستال قرار هست از این جمجمه ها کنار هم بیان و بودن اونها که تا الان در کنار هم یک جا نبودن. شاید از ترس این هست که بودن کنارشون یک اتفاقی رو ایجاد میکنه که رهبران کشورهای بزرگ اونا رو جای متفاوتی نگه میدارن. ولی میگن پروفسی هست، یک پیشگویی هست که روزی که ما دیگه نتونیم چاره‌ای پیدا کنیم برای خودمون، همون روز هست که اون کریستال ها دور هم جمع میشن و میتونن راه اصلی رو برای اینکه ما به یک جای مثبتی برسیم، برای اینکه خودمون رو نجات بدیم، مقابل ما قرار بدن. شاید الان نزدیک به اون دوره هستیم با توجه به یوفوها و چیزهایی از ماورالطبیعه که جدیداً خیلی جا دیده میشه و خب تکنولوژی همه جا هست، هر کی دوربین داره و یه فیلمی میگیره. شاید داریم به اون زمان نزدیک میشیم، زمانی که باید این 13 تا جمجمه به داد ما برسن. همچنان اطلاعات خیلی زیادی هست که از این جمجمه ها به بقیه داده نشده، نمیگذارن روشون بررسی و اکتشاف صورت بگیره، ولی دیر نیست اون روزی که ما بهش نیاز پیدا میکنیم. شاید خودمون بودیم داشتیم تیپی، نکته‌ای، اطلاعاتی برای نجات پیدا کردن خودمون رو میفرستادیم به زمان حال حاضر و این کره خاکی.